درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان. خیلی خوشحالیم که یه بار دیگه در کنارتون هستیم. شما به اپیزود 14 از پلیلیست سفر خودسازی گوش میکنید. این پادکست مثل همیشه با افتخار توسط تیم تولید محتوای فراز اسکیلز تهیه و تولید شده. موضوع اپیزود امروزمون سرعت زندگیه. تا حالا شده آخر شب خسته و کوفته روی مبل بیفتی و با خودت فکر کنی امروز چی شد اصلا؟ کل روزو دویدم ولی انگار هیچ کاری نکردم. یا حس کنید زندگی روی دور تند حرکت میکنه و ما فقط تلاش میکنیم از قطار جا نمونیم. انگار همیشه وقت کم میاریم، لیست کارها تموم نمیشه و هر چقدر تلاش کنیم باز هم از برنامه عقبیم. اگر این حس ها برای شما آشناست بدونید که تنها نیستید. این حس مشترک زندگی در دنیای امروز ماست. امروز میخوایم درباره همین موضوع صحبت کنیم، سرعت سرسام‌آور زندگی و اینکه این سرعت چه تأثیری روی روح و روان ما داره و مهمتر از همه چطور میتونیم دوباره کنترل اونو به دست بیاریم. پس با ما در ادامه این اپیزود همراه باشید. برای اینکه بفهمیم چرا انقدر حس میکنیم در حال دویدن هستیم باید کمی به عقب برگردیم. سرعت جابجایی ما نسبت به گذشته خیلی بیشتر شده. سرعت ارتباطات و انتقال اطلاعات هم به شکل شگفت‌انگیزی افزایش پیدا کرده. یه لحظه به این فکر کنین که مغز ما برای هضم چنین جهشی ساخته نشده. این مثل اینه که بخوایم با یک کالسکه قدیمی تو یک مسابقه ماشین‌های پیشرفته شرکت کنیم. طبیعیه که احساس خستگی و عقب موندگی کنیم. مغز ما با سخت افزاری باستانی در حال اجرای نرم افزاری پیشرفته است. این اختلاف بین سرعت درونی ما و سرعت بیرونی جهان منشأ بسیاری از استرس ها و اضطراب های امروز ماست. سرعت زندگی فقط یک موضوع فیزیکی نیست بلکه اجتماعی و حتی سیاسیه. تکنولوژی های ارتباطی باعث شدن حس عقب موندن همیشه با ما همراه باشه. ما مدام میترسیم چیزی رو از دست بدیم و همین ترس باعث میشه بیشتر بدویم. این شتاب دیوانه‌وار هزینه‌های سنگینی برای ما داره. وقتی فقط وقتمون رو صرف دیدن و لایک کردن زندگی بقیه میکنیم در واقع خودمون زندگی نمیکنیم، فقط از بیرون نگاهش میکنیم. مغزمون هم با هر لایک و اسکرول مقدار کمی دوپامین آزاد میکنه و یک حس خوشی کوتاه مدت میده، انگار پاداش گرفتیم. اما این حس زود از بین میره و باعث میشه دوباره دنبال پاداش بعدی بریم. پستی دیگه، تصویری دیگه، مقایسه‌ای تازه. کم کم به جای تجربه واقعی زندگی فقط تماشاگرش شدیم. همین باعث میشه مدام خودمون رو با دیگران مقایسه کنیم و اضطراب بیشتری رو تجربه کنیم. اینجا یک نکته جالب هم وجود داره، تفاوت بین دو حس لذت و آرامش. یکی حس لذت آنی و زود گذره، مثل هیجان چک کردن لایک ها یا رسیدن سریع به نتیجه. زندگی امروز ما رو به این نوع لذت عادت داده. دیگری حس آرامش و رضایت عمیقه که وقتی با دیگران ارتباط برقرار کنیم و در لحظه حضور داشته باشیم شکل میگیره. مشکل اینجاست که جامعه مدرن لذت زودگذر رو به ما به عنوان آرامش میفروشه. فکر میکنیم با سرعت بیشتر و موفقیت‌های بیشتر به آرامش میرسیم، در حالی که فقط در چرخه لذت‌های کوتاه و گذرا گرفتار شدیم. به همین دلیل با وجود مشغله زیاد احساس رضایت عمیق نمی کنیم. حالا که مشکل رو شناختیم وقت راه حله. اینجا ما با یک کشمکش درونی روبرو هستیم. یک بخش از وجود ما فریاد میزنه ترمز کن، آهسته زندگی کن. این همون فلسفه زندگی آهسته
منظور از زندگی آهسته تنبلی یا اهمال کاری نیست، بلکه زندگی آگاهانه و تمرکز بر کیفیت نه کمیت. یعنی یک وعده غذا رو با تمام وجود بچشیم، نه اینکه در حال تماشای تلویزیون خورت بکشیم. زندگی آهسته باعث کاهش استرس، تقویت روابط انسانی و افزایش خلاقیت میشه و در نهایت حس رضایت بیشتری ایجاد میکنه. در عین حال صدای دیگه‌ای هم هست که میگه چرا آهسته؟ هوشمندانه سریع حرکت کن. این دیدگاه معتقد مشکل سرعت نیست، بلکه نحوه استفاده ما از اونه. با استفاده درست از تکنولوژی و روش‌های صحیح میتونیم سرعت رو بالا ببریم و زمان بیشتری برای کارهای مهم و خلاقانه پیدا کنیم. این سرعت میتونه باعث رشد ما بشه و به جای خستگی ما رو به اهداف بزرگ نزدیک کنه. همونطور که میبینید پاسخ ساده نیست و هر دو دیدگاه نکات ارزشمندی داره. حالا وقت باز کردن جعبه ابزاره. هدفی نیست که نسخه واحدی برای همه بپیچیم، بلکه ابزارهایی برای پیدا کردن ریتم شخصی خودمون ارائه بدیم. این جعبه ابزار 3 بخش اصلی داره: ذهن، تمرکز و استراحت. بسیاری از فشارهایی که تجربه می‌کنیم ناشی از قوانین ناخودآگاه ماست، مثل اگر یک کار رو عقب بندازم کل روزم خراب میشه، یا باید به همه درخواست‌ها جواب مثبت بدم، یا اگر مدام در حال کار نباشم بی ارزشم. این قوانین پنهان تلاش ما برای هماهنگ شدن با سرعت بیرونی جهان است. قدم اول این که این قوانین رو شناسایی کنیم و از خودمون بپرسیم آیا این قانون واقعا درسته؟ چه کسی اونو نوشته؟ بعد با برنامه ریزی قوانین جدید و مثبت برای خودمون تعریف کنیم. برنامه ریزی کمک میکنه به جای واکنش به دیگران مسیر و زمان خودمون رو تعیین کنیم. زمان برای همه یکسانه، اما میتونیم تمرکز و انرژی رو مدیریت کنیم. روی کارهای مهم تمرکز کنیم. روش‌هایی مثل تقسیم بندی کارها به مهم و فوری کمک میکنه انرژی خودمون رو روی کارهای تاثیرگذار بذاریم. سرعتگیری آگاهانه ایجاد کنیم. قبل از واکنش سریع نفس عمیق بکشیم و مکث کنیم. هر روز زمانی رو برای سکوت و آرامش اختصاص بدیم، مثل نشستن در طبیعت یا نوشیدن چای بدون گوشی. یاد بگیریم نه بگیم و محدودیت‌های انسانی خودمون رو بپذیریم. هر نه به یک درخواست غیر ضروری یک بله به آرامش ماست. با طبیعت ارتباط برقرار کنیم. حتی یک پیاده روی کوتاه توی پارک میتونه استرس رو کاهش بده. برای شادی وقت بذاریم. کارهایی که حس رضایت و شادی واقعی میدن، نه فقط مفید بودن. مغز ما برای تمرکز مداوم طراحی نشده. چند وظیفگی کیفیت کار رو پایین میاره. پس روی یک کار تمرکز کنیم. استراحت‌های کوتاه و منظم داشته باشیم. پیشنهاد میکنم این روش رو امتحان کن. 25 دقیقه کار و 5 دقیقه استراحت. زمان کار و استراحت رو جدا کنیم. وقتی کار تمام شد واقعا تمام بشه و اجازه ندیم کار وارد زمان استراحت و خانواده‌مون بشه. در نهایت تنظیم سرعت زندگی مسابقه، عجله یا دعوت به تنبلی نیست. این یک فراخوان به زندگی آگاهانه است. هدف اینه که ما راننده زندگی خودمون باشیم، نه مسافر صندلی عقب. کلید اصلی اینه که ریتم منحصر به فرد خودمون رو پیدا کنیم. گاهی سریع حرکت کنیم و از ابزارها برای رشد استفاده کنیم و گاهی آگاهانه ترمز کنیم، نفس بکشیم و از مسیر لذت ببریم. اینجا میخوایم ازتون یک سوال بپرسم. شما برای کنترل سرعت زندگی خودتون این هفته چه قدم کوچیکی برمی‌داری؟ شاید روزی
15 دقیقه بدون گوشی پیاده روی کنی یا به یک درخواست غیر ضروری نبگی. تجربتو با ما به اشتراک بذار تا از هم یاد بگیریم و انگیزه بگیریم. خیلی ممنون که در این اپیزود همراه ما بودی. امیدوارم این مطالب براتون مفید بوده باشه و جرقه‌ای برای ایجاد تغییر مثبت در زندگیتون باشه. تا اپیزود بعدی سفر خودسازی مراقب خودتون باشید و آگاهانه زندگی کنید. بدرود.